سفر یعنی دیدن دنیا از زاویه دید من سیاوشم و اینجا سیاویوز. آماده ای؟ بزن بریم. خب حالا وقتش رسیده که چمدون رو جمع کنیم و بعدش حرکت کنیم به سمت هانوفر و از هانوفر برم به سمت هامبورگ و از اونجا پرواز انجام بدیم به سمت آنتالیا. یه توقف چند دقیقه اونجا داشته باشیم و بعد بریم به سمت قبرس. پس با من همراه باشیم. اینم اوضاع چمدون من در حال حاضر که باید هنوز توش لباس بذارم برای یک هفته. الان اومدیم از فروش شاپ خرید کنیم، یه شکلات چیزی بخوایم رو بخوریم. منم این شکلات رو گرفتم. پیرو اینکه گفتم فرودگاه نشونتون بدم، این قسمت چک کنترل، پاس کنترل، سمت راست برای سیتیزن ها، سمت چپ برای آل پاسپورت استفاده میشه که البته دوتا شهر واسه آل پاسپورت. این ورم که چک میکنن بدنتون و وسایل همراهتون. بچه چند لحظه پیش پرواز باشگاه بورسا دورتموند نشست تو فرودگاه هامبورگ. این نگاه کنید اون هواپیماش که ساین زرد داره، اون مال باشگاه دورتمونده. بالاخره بعد از 12 ساعت تو پرواز و فرودگاه و این داستانا، هانوفر هامبورگ آنتالیا و آنتالیا قبرس، بالاخره ما رسیدیم قبرس. الان چمدون رو تحویل گرفتیم، حالا داریم به هتل تا بعد. الان تو اتوبوسیم و داریم میریم به سمت هتل که تقریبا 1 ساعت راه از فرودگاه تا هتل. پوستم کنده شدم. سلام و صبح بخیر. امروز اولیه که ما الان تو قبرس هستیم. شب که اومدیم خیلی خسته بودیم، یه شامی خوردیم و دوش گرفتیم و خوابیدیم. دیگه فرصت نشد که من ویدیو بگیرم. الان روز اول اومدیم یه منطقه هست به نام سالامیس، قسمت ازش فیلم میگیرم براتون میذارم و بعد توضیحاتش بهتون میدم. شهر باستانی سالامیس یکی از مهمترین شهرهای باستانی قبرسه که قدمتش به قرن 11 پیش از میلاد میرسه. اینجا مرکز فرهنگی و تجاری بزرگی بوده در دوران روم و یونان که متاسفانه در زلزله بزرگ قرن 4 میلادی بیشتر شهر نابود میشه و از اون ویرونه‌هایی به جا میمونه مثل ورزشگاه، حمومای عمومی، سالن اجتماعات. یه نکته جالب در مجسمه‌هایی که پای سر من می‌بینید اینا همشون سر ندارن و اینکه سرای مجسمه رو بریدن و دزدیدن و الان داخل موزه‌های شهر دیگه است، کشور دیگه است. این منطقه‌ای که پای سر منه اینجا بهش میگفتن که جیم، یعنی به عنوان یه جایی برای ورزش استفاده می‌شده که دور زمین اینجا میتونستن بدون و اینجا ورزش کنن و اون قسمت پشت و اینا قسمتایی بوده که توش کتابخونه داشته، استراحت میکردن و از اینجور چیزا. حالا همه اینا یه کامپلکسی بوده که با هم تو این قسمت ها وجود داشته. اینجا یه سری اتاقاست با حموم که هر کدوم از اینا حموما با هر کدوم از اتاقا آبش با درجه حرارت‌های مختلف بوده، 20 درجه، 40 درجه، 5 درجه، 60 درجه. اینجا اجازه داشتن که مردا، زنها، بچه‌ها بیان حموم کنن و نکته که هستش این که میگن که پولی که باید زنها و بچه‌ها میدادن بیشتر از مردا بوده، واسه همین با هم دیگه میامدن اینجا حموم میکردن.
حالا چه تأثیری میذاشه تو مبلغش من نمیدونم. نکته جالب اینجا اینه که کف این حموم‌ها رو با تکنیکی به نام هیپوکاست گرم می‌کردن. یکی از پیشرفته‌ترین فناوری‌های گرمایش در دوران باستان بوده و نخستین بار توسط همین رومیان باستان به کار گرفته می‌شده. به نوعی میشه اون رو نسخه ابتدایی گرمایش از کف امروزی دونست. نحوه کار هیپوکاستا اینجوریه که یک کوره بیرون از اتاق قرار داشته و با سوزوندن چوب یا زغال گرما تولید می‌کردن. یه فضای خالی بین زمین و ساختمون ایجاد می‌کردن که روی پایه‌هایی قرار داشته. هوای داغ از کوره وارد این فضای خالی می‌شده و به صورت افقی در زیر کف گردش پیدا می‌کرده. گازها و هوای گرم از طریق کانال‌هایی که تو دیوار تعبیه شده بودن بالا می‌رفتن و در نهایت از دودکش خارج می‌شدن که این عمل باعث گرم شدن دیوارها می‌شده. قسمتی که اینجا هستش، این زمینی که اینجا هستش، خود زمینی که گلادیاتورها با هم مسابقه می‌دادن و اون قسمت سمت چپ اونجا اون خانم اونجا واسطه و اون سمت میره اونجا آمفی‌تئاتر. این همون سالن آمفی‌تئاتری که از اون ور نشونتون دادم. حالا نمای داخلش هم هستش. اومدیم به معبد بارناباس. الان ارزم می‌خدمتتون که میریم تو چرچ، تو کلیسا و جای مختلف اینجا رو نشونتون میدم. صومعه سنت بارنابا یکی از مهمترین اماکن مذهبی تاریخی قبرس شمالیه که در نزدیکی شهر فاماگوستا قرار داره. اون یکی از اولین حواریون و مبلغای مسیحیت بوده که در سال 75 میلادی تو قبرس کشته میشه. جسدش رو با نسخه از انجیل متی دفن میکنن. پس از کشف بقایای اون تو قرن پنجم، امپراتور زنو دستور ساخت این صومعه رو میده. ساختمان فعلی صومعه متعلق به قرن 17 که ترکیبی از معماری بیزانسی و عثمانی رو داره. این مجموعه شامل کلیسا، حجره‌ها و 2 موزه نقاشی‌های مذهبی و باستانشناسی است. در نزدیکی اون غار و کلیسای کوچکی بر محل دفن بارنابا قرار داره که امروزه یکی از زیارتگاه‌های مقدس مسیحیان ارتدوکس محسوب میشه. اینجا یه سری از اون کله‌ها که کنده شده بود هستش. حالا فیلمش رو واسهتون میذارم. این منطقه پشت من یه دیوار بوده، دیوار شهر بوده که میبینید اون دروازه‌شه. بعد اینجا دیوار رو خراب کردن که بشه جاده بسازی رفت آمد کنن ازش. کاروانسرای بویکان در غرب نیکوزیای شمالی نزدیک دروازه گیرنه یکی از زیباترین کاروانسراهای عثمانیه که بیرون از آناتولیه. این بنای تاریخی در سال 1572 میلادی بلافاصله پس از فتح قبرس توسط عثمانی‌ها ساخته میشه. به عنوان محل اقامت کاروان‌ها، بازرگانان و مسافران کاربرد داشته. این بنا شامل یک صحن مرکزی با حجره‌های در 2 طبقه است. یک مسجد کوچک گنبدی در مرکز حیاط و معماری با شکوه عثمانی با تلفیقی از عناصر محلی قبرسی. بیرخان به یک مرکز فرهنگی و پر جنب و جوش تبدیل شده که تو اون گالری‌های هنری، فروشگاه صنایع دستی، کافه‌ها و چایخانه‌های متعدد فعال. این مکان نمادی از تاریخ معماری، فرهنگ زنده عثمانی در قبرس شمالی و تجربه فراموش نشدنی برای علاقه‌مندان به تاریخ رو فراهم می‌کنه. عبور از خط سبز یا نومنزلند، مرزی که نیکوزیای شمالی و جنوبی را از هم جدا می‌کنه. این خط نه فقط یک مرز فیزیکیه، بلکه نمادیه از دهه‌ها تنش و تاریخ پیچیده قبرس. این خط پس از درگیری‌های سال 1974 میلادی به وجود اومده و امروزه توسط نیروهای سازمان ملل کنترل میشه. جالب بدونید که اینجا رو خیلی‌ها نومنزلند هم میگن، یعنی سرزمینی که نه به ترک‌ها تعلق داره نه به یونانی‌ها، فقط تحت نظارت نیروهای سازمان ملل. وقتی از این خط عبور می‌کنی انگار وارد دنیای دیگه میشی. همه چیز تغییر می‌کنه، از زبان روی تابلوها گرفته تا سبک معماری، مغازه‌ها و حتی حال و هوای آدم‌ها.
داریم میریم سمت منطقه اروپایی. اینجا رد چیم، یعنی منطقه آسیایی بریم تو قسمت اروپایی و بعد اینجا کنترل پاسپورت چیم که بتونیم بریم. یه استفاده کوچولو داره از اون بعد رد چیم. اگر نگاه کنید اون ته اونجا همونجا یه استفاده که بعد ازش رد چیم. کنترل پاس میکنن رد میشیم بیرون. الان ما از اینجا کنترل پاس شدیم اومدیم این وقت. البته 2 خانم آلمانی نداشتن بیان، گفتن که پاسپورت ندارم، فقط آیدی کارت هم دارن و اونو قبول نکردن. گفتم باید حتما پاسپورت هم روشون باشه. بعدشون گردونن. اونور پلیس ترکیه بودیم، الان پلیس یونانه. باید بریم از این برم رد چیم. تازه من فکر کردم تموم شد. از کنترل پاس بعدی هم رد شدیم. فقط آدمای هم با ادب دارن، بی ادب یه چیزی نمیگه. دادم بهش نه تشکری نه خواهش میکنم نه بفهمه. هیچ. منم هیچ بهش نگفتم که مرسی یا نه. وظیفه‌ش. بچه ما دور برگردیم بریم سمت قسمت ترکی. این قسمتی که بین قسمت ترکیه و یونانه آره هستش. این قسمت به عنوان نومن ایریا، یعنی هیچ که این قسمت نیستش حساب میشه. و ادامه داره تا اونجا تا ته از هر دو طرف. پشت همش دیوار کشیدن، یعنی همه جا بسته است، هیچ راهی نداره. امروز تو مسیرمون به سمت ساحل طلایی هم گلدن بیچ یه آثار تاریخی بود که اومدیم اینجا رو ببینیم و بعد از اینجا ادامه مسیر بدیم به سمت گلدن بیچ. پارک مینیاتوری تاریخی. در این پارک میتونید مدل‌های مینیاتوری شهرهای باستانی و آثار تاریخی مهم قبرس مثل شهر باستانی سالامیس، قلعه گیرنه، صومعه سنت بارنابا، کاروانسرای بویخان، خونه‌های قدیمی قبرسی و چندین بنای دیگر ببینید. این مکان فرصت خوبیه واسه آشنایی سریع با فرهنگ و تاریخ غنی قبرس، مخصوصا واسه خانواده و گردشگرانی که میخوان تو مدت کوتاه گوشی از میراث جزیره رو با هم تجربه کنن. ساحل شنای طلایی یکی از بکرترین سواحل قبرس شمالیه. این ساحل با شنای طلایی نرم، آبهای شفاف و طبیعت دست نخورده‌اش یکی از بهترین نقاط واسه شنا و لذت بردن از طبیعته. همچنین اینجا زیستگاه مهمی واسه لاک‌پشت‌های دریایی که متاسفانه ما اونا رو ندیدیم. فصلش نبود. اگه به دنبال جایی خلوت و زیبا واسه فرار از شلوغی شهر هستید، حتما اینجا رو بهتون پیشنهاد میکنم. بالاخره بعد از ساعت‌ها ما به این ساحل زیبا گلدن بیچ رسیدیم. چند ساعت تو راه فکر کنم حدوش 3 ساعت و نیم 3 ساعت تا نزدیکاش میشه فیلم گرفت، ولی بعدش به خاطر پرایوسی بقیه همسفرها از گرفتن فیلم معذورم.
حالا تا جایی که نزدیک میشه گرفت میگیرم براتون. نمیدونم آبش سرده یا خیلی سرده، در حدی هست که بشه تحمل کرد. حالا قطعا میریم امتحان کنیم ببینیم چجوریه. دلیلی که من دریا میبینم، ساحل میبینم، ذوق میکنم اینه که خودم بندریم از بندرعباس و اینکه 8 سال تقریبا بندرعباس بودم. یه سری جا هست شبیه جایی که خاطره دارم ازش. اینجا خیلی شبیه هنگام، جزیره هنگام، جنوب قشم. میرفتیم هنگام کمپ میکردیم، یکی دو روز میمونیم، میرفتیم غواصی میکردیم، حال میداد. اینجا خیلی شبیه اونجاست، جای همگی تو خالیه. آب اونقدر سرد نبود، سرد بود ولی اولش، بعد دیگه کم کم عادت میکردی و خوب میشد. اما رفتیم شنا نکرد، رفتیم تو آب چون قرار بعد اینجا دوباره جای دیگه هم بریم دیگه، ما رو خیسش نکرد. بالاخره وقت رفتن فرا رسید. یه ساعت اون تموم شد، یه ساعت و تقریبا رو. حالا برمیگردیم به اتوبوس که از اونجا دوباره بریم به سمت مکان بعد. فعلا اینجا نشستیم تا بقیه دوستان بیان. اینجا میتونید نوشیدنی بگیرید از اون آقای پشته. همون پشتا بود. الان من به جاش یه دونه فروختم، البته قیمتش رو بیشتر دادم. قشت گراده نکسته 2 Cola bitte. کالتای. الان اینجا واسدیم که یه نمای بالای این جزیره داره که سلفی بگیریم. این خانم کوچولو پیرزنه کسی نبود ازش عکس بگیره، همینجا واسش نگاه میکرد. گفتم که بیاد عکس بگیره. گفت میخوای عکس بگیری؟ گفت آره. گفت میخوای چیکار کنی؟ گفتم کسی نیست عکس بگیره، من میخوام بگیرم. دیگه چی دیگه؟ کلی ذوق کرد. ساحل اینجا خیلی آرامش داره. یه همچه آرامش رو واسه همتون آرزو میکنم. این خرایی که اینجا هستن اینا نقش مافیا رو بازی میکنن و اینکه تا شما چیز خوردنی به اینا ندید اینا از جاشون تکون نمیخورن و مسیر رو واسه تردد اتوبوس یا ماشین رو باز نمیکنن. تو این مسیر ساحلی پر از این خرای چشم خوشگله که میان وسط جاده و نمیزنن شما رد، و باید بهشون خوردنی بدید و بعد میزنن شما رد. خب یه توقف دیگه داریم اینجا چی میگن آب مقدس داره. بریم ببینیم چه خبره. صومعه سنت آندریاس، این صومعه تاریخی که در منطقه زیبای کارپاس واقع شده به یکی از حواریون عیسی مسیح یعنی سنت آندریاس اختصاص داره و قرن‌هاست محل عبادت و زیارته. معماری بیزانسی صومعه، نقاشی‌های مذهبی قدیمی و فضای آرامبخش اون میتونه تجربه خاصی رو واسهتون از تاریخ و فرهنگ مسیحیت ارتدوکس رو رقم بزنه. اگر به تاریخ و معنویت و طبیعت علاقه دارید، بازدید از این صومعه بهتون پیشنهاد میشه. حالا قبل از اینکه بریم داخل داستان این کلیسای آندریاس رو براتون تعریف کنم.
میگه یه خانومی بچهش رو تو آنالیه امروزی گم میکنه و بعد یه مدت چند سال که میگذره آندریاس میاد به خوابش و بهش میگه که برو بچه تو قبرس امروزی تو این منطقه کلیسای آندریاس پیدا کن و خانمه میاد اینجا از چند نفری که داشتن رد میشدن، چند تا پسر بچه که رد میشدن سوال میپرسه و همون پسری که سوال میپرسیده بچه خودش بوده که تو این کلیسا بوده. این حالا داستان این کلیسای اینجاست. یه جای خوب پیدا کردم براتون از اون در بیفته صرفی And zwei ist da 17. 17. Ja, Tubados. 2 Flaschen. Nicht ein. Das ist schon gekostet. Oh, ist da